درود بر شما. من اومدم با یه ویدیو جدید از منطقه ترمال یالوا. تا انتهای ویدیو همراه من باش تا بهت بگم که چجوری میتونی یک شب اقامت رایگان داشته باشی تو هتل 5 ستاره ترمال. همه درخت‌ها اینجا پلاک دارن، همه درخت‌ها رو شهرداری براشون پلاک زده، سنشون نوشته، تاریخشون نوشته. میریم حالا وارد منطقه ترمال بشیم. منطقه‌ایه که واقعا توریست خوره، توریستای زیادی میان توی منطقه. از همه جا میان ترمال به خاطر آب گرمش، به خاطر حمومش. هتل‌های خوبی داره، هتل‌های معروفی داره ترمال. Yes! Subscribe to my channel. شما اگه ویدیو قبلی منو ملاحظه کرده باشین، تو ویدیو قبلی توضیح دادم که چجوری باید بیاین ترمال به اقصا نقاط یالوا. مرکز یالوا ایستگاه‌های مینیبوسی است که شما رو هر جا که بخواین میبره. عرض کردم خدمتتون چیفلیکوی، اسنکوی، چنارجیک، ترمال. از اینجا شما میتونید به همه جا دسترسی پیدا کنید. این همین درخت زیبا که سر کشیده به فلک. چه طبیعتی داره این ترمال. بچه ها زمانی که میای اینجا واقعا روحت عوض میشه، واقعا روحت تازه میشه. ببخشید من یه مقدار امروز سرما خوردم، صدام گرفته. شما همینجوری پیاده روی باید این هتل رو رد کنید، یواش یواش بیاین بالا. بله یه قطره بارون هم چکید به صورتم، مثل اینکه امروز هوا بارونی، ولی هوا خیلی عالیه بچه. کاش میشد هوا رو به تصویر کشید. واقعا هوا خیلی خوبه. ترمال منطقه زیباییه. بله اینم صدای بچه کاوازاکی دنده داد رفت. بله اینم صابون فروشی ایوب سلطان معروف. صابون داره، صابون رو میتونی شما بخرید به عنوان سوغاتی ببرین، از طبیعت ترمال لذت ببرین. جلوتر بچه یه حمومه، هم آقایون سوا داره، هم خانوما سوا داره، هم خانوم آقا قاطی داره. حالا دیگه هر کدومش هم که دوست داری میتونیم برین. من فقط رد میشم به علتی که نمیتونم واقعا فیلم بگیرم درستابی اینجا. ازتون عذرخواهی میکنم، فقط میتونم رد بشم. بله نمیتونم وایسم. این هم همون حموماست که بهتون گفتم. بله عزیزان، دوستانی که تشریف بیارن استان یالوا میان ترمال میتونن با پاسپورتشون توی یه هتل 5 ستاره یک شب اقامت رایگان داشته باشن که من زیر همین ویدیو لینکشو میذارم، شماره تلفنشو میذارم. شما میتونید با اونجا ارتباط برقرار کنید و اقامت رایگان داشته باشید. یک شب اقامت رایگان تو هتل 5 ستاره با صبحونه و نهار و شام و استخر و سونا. چه شبت. بله دوستان، این قسمت هم میده سویو، یعنی شفادهنده معده، شفادهنده روده. شما مشکل روده داشته باشین، مشکل معده داشته باشین، اگه از این آب بخورین مشکلتون برطرف بشه. خود ترکا به این آب میگن شفا سویو. آب طبیعی که واقعا از دل کوه میاد. واقعا یه طعم خاصی داره اما خوشمزه است، خیلی بدم نیست.
منطقه زیبای ترمال. اینم پله های زیبایی که داره. اومدی یالوبا حتما یه سر بیا ترمال، ضرر نمیکنی واقعا. خیلی دوست داشتنیه، خیلی سرسبزه، خیلی خوبه. یه جا هم داره بچه ها بهش میگن آشیکلارین یولجو، یعنی راه عشقها. البته الان یه مقدار هوا نامساعده، یعنی تابستون نیست، خیلی سرسبز نیست. شما اگه تابستون بیاین اینجا حرف نداره، واقعا حرف نداره. بله اینم همون مسیری که عرض کردم خدمتتون، آشیکلارین یولجو، آشیکلاری یولجو، آشک یولجوسو، یعنی همه چی بهش میگن اینجا رو. یعنی مسیر عاشقانه، یه همچین چیزی مثلا تفسیرشه. اینم پیسول زیبای ما. بله الان داریم وارد قسمت آب گرم میشیم. همونطور که بهتون گفتم اگه پاتون گرفته باشه، خدای نکرده آرتروز داشته باشین، واریس داشته باشین، دیسک کمرتون مشکل داشته باشین، آب معدن سویو یا آب معدنی که از کوه میاد، آب گرمه. آیا سویو یعنی پاتو بکن تو آبی، همچین معنی داره اینجا. آیا سویو آب گرمه. الان به علت اینکه هوای مقدار خنکی کسی نمیاد ترمال، چون ماه رمضون هم هست، Subscribe to my علت channel. همین کسی آنچنانی زیاد ترمال نمیاد. اما روزهای معمولی اینجا خیلی شلوغ میشه. بله اینم یه قسمت دیگه است که عرض کردم خدمتتون. اگر که شما بواسیر داشته باشین اینجا میشینی، بخار گرم میره بالا، خیلی گرمه. میشینین اینجا نیم ساعت یه ساعت که معدتون کار نمیکنه، بله همونطور که عرض کردم خدمتتون، کسی که مشکل نفس داشته باشن، خور و پف بکنن یا تنگی نفس داشته باشن میتونن بیان این قسمت نفس بگیرن. ببینید همونطور که ملاحظه می‌فرمایید
عذرخواهی میکنم، من عرض کردم خدمتتون یاد سرما خوردم، روی این حساب صدای چرخ چا میده. ولی کاش میشد هوا رو به تصویر کشید. واقعا هوا زیباست، واقعا خوب و عالیه. واقعا آدم آرامش میگیره. واقعا اگه دنبال اینه که بیای مسافرت یه گشتی بزنی، یه خریدی کنی، بعدش بیای یه جا ریلکس کنی، ویدیوهای منو دنبال کن، کانال منو دنبال کن، میبرم جای خوب. تو ویدیوهای قبلی بردمت کرکوی یا همون روستای گرگ ها که قدیم خیلی اونجا گرگ بوده، به علت همین اسمشو گذاشتن کرکوی. الان هم آوردمت ترمال. سابسکرایب، لایک، کامنت فراموش نشه. میخوام با حمایت شما چنلمو بیاریم بالا بچه‌ها. چنل خودتونه نه چنل من. همه جای ترکیه رو بهتون نشون میدم. اگه دوست داری یه جای بکر و خوب لذت ببری، حالش رو ببری، با من همراه باش. چنل منو فراموش نکن. چنل ممجی. اگه اومدی استانبول یه خریدی کردی، احساس کردی خیلی خسته ای، دوست داری بری طبیعت، حتما یه سر به ترمال بزن. این قسمت از ترمال هم یه بازارچه کوچیکی داره که برای سوغاتی تهیه کردن عالیه. سپاسگزارم تا اینجا ویدیو همراه من بودین. سابسکرایب، لایک، کامنت فراموش نشه. با حمایت شما، با سابسکرایب های شما، با لایک های شما چنل خودمون رو بیاریم بالا. چنل ممجی، چنل شما. Subscribe to my channel.